مبارک باد ای برادر عید قربان. خدا رزق تو را سازد فراوان. همه روزی حیاتت عید باشد، همیشه شاد باشی بین یاران. دوستان عزیزم، عید قربان به هر یک شما مبارک باشد. خداوند در این روز به هر یک شمایان عمری دراز، رزق فراوان و چه آرزوی داره در دل خدا کند که جامعه عمل پوشد. به بی فرزندا فرزند، به بیماران شفا و به تمام کل مردم تاجیکستان تنصیحاتی، خانوادگی و تمام خوشی‌های زندگی را تمنا دارم. عید قربان مبارک باد.